اونقدر خوشمزه و راحته که دلت میخواد هر روز درست کنی. با اکوکوک همراه باشید. 200 گرم آرد سفید، 1.5 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، 1 قاشق چایخوری نمک، 1/4 پیمانه شیر، 1/4 پیمانه روغن مایه، 2/3 پیمانه ماست، با دست مخلوط کنید و ورز بدید. روشو بپوشونید و یه رو به استراحت بدید. 200 گرم گوشت چرخ کرده، 150 گرم پنیر پیتزا، 1 پیاز خرد شده، نمک و فلفل سیاه، 1 عدد تخم مرغ، مقداری جعفری خرد شده، با هم مخلوط کنید. سطح رو آرد پاشی کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. خمیر رو با وردنه پهن کنید. مواد گوشتی رو روش بریزید و خوب صاف و یک دست کنید. از یک طرف شروع به رول کردن کنید. لبه انتهایی خمیر رو کمی خیس کنید تا بچسبه. با کاتر رول رو برش بزنید و داخل سینی فری که چرب کردید بچینید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. رول ها رو با زرده تخم مرغ رومال کنید. نیم ساعت داخل فر 190 درجه بذارید. بفرمایید حاضر شد. من مطمئنم اگه یه بار درست کنی مشتری همیشگیش میشی. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.